سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامور. توی ویدیو امروز قراره با همدیگه آموزش این سینی مرواریدی جذاب رو با همدیگه ببینیم که همینجوری که توی اول ویدیو دیدین میتونین به عنوان آینه هم برای زیباتر کردن اتاق و یا منزلتون استفاده کنین. خلاصه که آموزش امروز آموزش یک آیتم بسیار زیبا، جذاب و بسیار کاربردیه که طبق سلیقه و ذوقی که دارین میتونین توی موارد مختلف ازش استفاده کنین. مرسی بابت لایک و کامنتاتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت احتیاج داریم به تقریباً 250 گرم مروارید پلاستیکی سایز 10 و تقریباً 25 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و یه آینه احتیاج داریم، آینه گرد که قطرش به اندازه دلخواه خودتون میتونه باشه. مال من همینجوری که میبینین قطرش تقریباً 26 سانته، ببینین 26 سانته تقریباً قطرش، دیگه سایزش به اندازه دلخواه و نیاز خودتونه. برای شروع تقریباً 150 سانت نخ ماهیگیری برمیدارم و 4 تا دونه مهره میندازم داخلش. و حالا چهارمی و یا آخری رو تو دستم نگه میدارم، سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد میکنم. به این صورت دو سر نخ رو به هم میچسبونم و میکشم. این کار که دو سر نخ رو به هم میچسبونیم و میکشیم بهش میگن همسر کردن، که باعث میشه دو سر نخمون یک اندازه باشه و کوتاه بلند نشه و این کار رو تا 2-3 تا خونه اول ادامه میدیم وقتی نخمون جدیده تا این ثابت بشه و بعدش دیگه لازم نیست. به این شکل بچه‌ها خونه اولمون تشکیل شد. الان واسه ادامه 3 تا دونه مهره برداریم و بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدوم. سومی و یا همون آخری رو نگه دارین و سر دیگه نختون رو به این صورت به صورت مخالف ازش رد کنین. دوباره دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین، همسر کنین به اصطلاح و بعد بکشین. به این شکل خونه دوممون هم به این صورت که میبینین تشکیل شد. الان برای بافت خونه بعدی ببینید بچه‌ها، اینجا رو توجه کنید. الان اینجا یه نخ داریم به سمت بالا و یه نخ داریم به سمت پایین که به سمت بافتمون هست. این نخ سمت پایینیه رو از این مهره کنارش که اینجا باشه رد کنید و بکشید. الان نخمون تو این موقعیته. تو این موقعیت 2 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ بالاتون و با نخ پایینتون ببافین. به این شکل ببینید 2 تا دونه داخل نخ بالا میندازم، دومی رو نگه میدارم و با اون یکی سر نخ این شکلی به صورت مخالف ازش وارد میکنم، دوباره اینجا همسر میکنم و میکشم. میبینین به این شکل شد. الان اینجا دوباره ببینید، بذاریم بهتون نشون بدم. یه نخ داریم به سمت بالا که این نخمونه و یه نخ داریم به سمت پایین که به سمت این شکلی این خونه است. خب این نخو که نخ پایینمون باشه از این مهره کنارش رد کنیم و بکشید. حالا به این شکل داخل نخ بالاتون 2 تا دونه مهره بردارین بندازین و با این سر نخ ببافین. 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا و با نخ دیگه‌مون سر دیگه نخمون میبافیم. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنیم، نخمون ثابت شده به این شکل. بچه میبینین داره حالت یه مکعب میگیره. الان توی این موقعیتیم. خب اینجا نخ پایینتون رو که این نخ باشه که به سمت این خونه است، اینجا این نخ بالاست که این بالاش خالیه. این نخ پایینیه رو علاوه بر این مهره کنارش از این مهره هم رد کنیم، یعنی از این 2 تا مهره. و حالا اینجا یه دونه مهره بردارین و بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، به این شکل و با سر دیگه نخ این شکلی ببافین و بکشین. به این صورت اولین مکعبمون اینجا تشکیل شد.
این روال بافت رو رفتیم و این شکلی این مکعب مرواریدیمون تشکیل شد. الان برای ادامه بافت 2 تا سرنخ داریم دیگه. 3 تا دونه مهره برداریم و بندازین داخل یه سرنختون. فرقی نداره کدوم. سومی و یا همون آخری رو نگه دارین. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین یا به همون اصطلاح ببافین و بکشین. به این شکل اولین جهت از مکعب دوممون تشکیل شد. خب الان اینجا یه نخ داریم به سمت بالا که بالاست، میبینیم به سمت خارج از بافت، و یه نخ داریم به سمت پایین به سمت بافتمون. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش رد کنیم. و حالا 2 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نخ بالا و ببافیم. دومی رو نگه داریم، سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد کنین و به اصطلاح ببافین. به این شکل جهت دوم از این دومین مکعبمون هم تشکیل شد. الان اینجا دوباره یه نخ پایین داریم به سمت بافت و یه نخ بالا داریم به سمت خارج از بافت. این نخ پایینیه رو از این مهره کنارش رد کنیم. و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و با سر دیگه نخ ببافین. دومی نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل سومین جهت از مکعبمون هم تشکیل شد. رسیدیم به آخرین جهت از این مکعب تا این مکعبمون هم تشکیل بشه. برای این کار نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد می‌کنیم. یعنی در مجموع از 2 تا مهره. و حالا یه دونه مهره برمی‌داریم، میندازیم داخل یک از سرای نخمون، فرقی نداره کدوم. نگهش می‌داریم و با سر دیگه نخ به این شکل میبافیم. دومین مکعبمون هم به این شکل تشکیل شد. الان میخوایم سومین مکعبمون رو تشکیل بدیم. برای شروع 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل یکی از سرای نختون. فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی و یا همون آخری رو نگه دارین. سر دیگه نختون رو به صورت مخالف ازش رد کنین و ببافین. اولین جهت از سومین مکعبمون هم تشکیل شد. برای ادامه نخ پایینتون رو که به سمت بافت هست از این مهره کناری رد کنین. داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. بچه‌ها بذارین اینجا بهتون بگم اصولش چیه. الان نگاه کنین، دارین میبینین هر جهتی که تشکیل میشه دارای 4 تا مهره است. ما شروعمون با تشکیل یه خونه 4 تایی بود. یعنی چی؟ یعنی یک خونه‌ای که یک فضایی که 4 تا دونه مهره داشته باشه. خب الان یعنی ما همینجور هی 4 تا یه خونه‌ای 4 تایی میبافیم، به شکلی وصلشون میکنیم به هم و الان تا الان این ساختار رو به دست آوردیم. اصولش اینه که میخوام بهتون اصول اضافه کردن مهره رو بگم. الان نگاه کنیم بین 2 سر نخمون 2 تا دونه مهره هست. الان باید داخل نخ بالامون یه تعداد مهره بندازیم و با نخ پایین ببافیم دیگه. تعدادش رو از کجا متوجه میشیم؟ اینجا این جهت قراره تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی. 2 تاش رو که اینجا بین 2 سر نخمون داریم. پس چند تا دیگه باید اضافه کنیم که تبدیل بشه به یه خونه با 4 تا مهره. دقیقاً 2 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نخ بالامون و ببافیم. دومین جهت از مکعب سوم هم تشکیل شد. الان نخ پایین رو دوباره از این مهره کناریش رد کنیم و اینجا الان به شما من بگین چند تا دونه مهره بعد اضافه کنم و بافتم رو ادامه بدم. دقیقاً 2 تا دونه مهره بین 2 سر نخمون هست. 2 تا دونه دیگه میخوایم که به تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی. پس 2 تا دونه مهره برمی‌داریم و میندازیم داخل این نخ بالا. به این شکل سومین جهت از مکعب سوممون هم تشکیل شد. خیلی خوب، رسیدیم به آخرین جهت یا همون چهارمین جهت از این مکعب. برای این کار نخ پایینتون رو بچه‌ها علاوه بر این مهره کناری از این مهره هم رد کنید. به این شکل بچه‌ها اینجا به من بگین چند تا دونه مهره بعد اضافه کنیم. دقیقاً بین 2 سر نخمون 3 تا دونه مهره هست اینجا. واسه اینکه تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی یه دونه دیگه می‌خوایم. یه دونه مهرمون رو برمی‌داریم، میندازیم داخل یه سر نخمون رو میبافیم. خیلی خوب، به این صورت سومین مکعبمون هم تشکیل شد.
الان اینجا میخوایم شروع کنیم به بافت مکعب 4. به من بگید که چیکار کنم، چند تا دونه مهره اضافه کنم و چرا. دقیقاً الان بین دو سر نخمون یه دونه این مهره هست. خب برای اینکه تبدیل بشه به خونه 4 تایی 3 تا دونه دیگه مهره میخوایم. 3 تا دونه مهره رو میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافیم. بچا اینجا من بهتون بگم وقتی داریم این شکل مکعب روی هم میبافیم ممکنه یه سر نخمون کوتاه‌تر بلندتر بشه و اینا. اینجا واسه اینکه اندازه رو رعایت کنی، تعادل رو برقرار کنی، الان ببینیم که مثلا واسه شروع هر مکعب الان نختون کدومش بلندتره، شروع هر مکعب و با اون نخ بلنده مهراتون رو بندازین تو اون نخ بلنده، این شکلی یه چند تا مکعب که ببافین سایز اندازه میشه دیگه، هی بررسی کنین و با سر دیگه نخ به این شکل ببافین. اولین جهت از مکعب 4مون هم تشکیل شد. دیگه روتین همونه دیگه، یاد گرفتیم دیگه. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. همین روتین رو ادامه بدین بچه‌ها. هر کاری که تا الان تو این 3 تا مکعب کردیم این مکعب 4می هم تکمیل کنین. در مجموع 6 تا دونه مکعب ببافین. وقتی که 6 مکعبتون تکمیل شد منم میبافم، میام پیشتون تا بهتون بگم در ادامه چیکار. خیلی خوب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم. اینجا رسیدم به مکعب 6م و اینجا بچه‌ها دو سر نخ من کوتاه شده. رسیده به تقریبا 15-20 سانت آخر از هر سر نخم. اینجا وقت چیه؟ وقت اینه که نخمون رو مهار کنیم تا این قسمت از بافتمون دیگه باز نشه، این قسمت محکم بشه و بافتمون در کل محکم بشه و باز نشه. برای این کار هر دو سر نخ رو شروع میکنیم رد کردن بین کل بافت. دقیقا از همون جاهایی که نختون رد شده دو سر نخ رو محکم رد میکنین. هر وقت میکشین محکم هم بکشین. خب هر دو سر نخ رو دقیقاً به همین صورت رد میکنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من الان دو سر نخم رو رد کردم. همینجوری که میبینین اینجا دیگه باز نمیشه و الان میتونین دو سر نختون رو از ته بگیرین و ببرین به این شکل. این تا اینجا بچه‌ها ما قراره بافتمون رو همینجوری ادامه بدیم تا مقداری که نیاز داریم. الان واسه ادامه کار دوباره تقریبا 150 سانت نخ بیارین و حالا بیارین این سر بافتتون رو و این 4 تا مهره رو میبینین. نختون رو از یکی از این مهره رد کنین به این صورت و الان فرض کنین این همون نخ قبلی است و شروع کنین همینجوری دوباره مکعب بافتن. همین روند رو ادامه بدین. هر جا نختون کوتاه شد رد کنین، نخ جدید اضافه کنین، بافتتون رو ادامه بدین تا جایی که مناسب باشه. من میرم میبافم و میام تا بهتون بگم که چه جوری اینو محاسبه کنین که چه اندازه‌ای بافتتون رو ادامه بدین.